میدونی یه شاه، اونم شاه عباس صفوی، چجوری جلوی پیرمرد زانو زد و اشک ریخت؟ نه تو جنگ، نه تو کاخ، وسط یه حرم، پای یه گلیم ساده. سلام رفقا. اگه دنبال قصه‌هایی هستی که هم حال دلتو خوب کنه و هم یه پند درست حسابی داشته باشه، همین الان کانال ساب کن. لایک یادت نره و یه کامنت بنداز ببینم از کجا پای قصه هامون نشستی. حالا بریم سراغ یه شب خاص، شبی که سلطان ایران زمین دست منو گرفت و گفت میخوام برم دیدار کسی که از من بزرگتره. صدای بارون اون شب با چکچک منظمش خورده بود به شیشه های بلند تالار. باد از لابلای پنجره های چوبی کاخ میزد تو پرده های مخملی رو تکون میداد. من ملا محمود سالها بود که نوکر دربار بودم، ولی اون شب یه چیزی فرق داشت. شاه عباس، شاه مقتدر ایران زمین، توی عمارت 40 ستون مثل همیشه نشسته بود روی تخت عاج. پشت سرش اون پرده زرباف با نقش شیر و خورشید، ولی اون صورت یه فاتح نبود، بیشتر شبیه یه آدم گم کرده راه بود. دستشو به ریش گذاشته بود، آروم میمالید. چشم دوخته بود به شمدونی که شعلش با هر تکون باد میلرزید. من جلو رفتم و بی صدا گوشه مجلس نشستم و گفتم حضرت والا، امشب دلتون پریشونه انگار. یه نگاه به هم انداخت. نگاهش یه جوری بود انگار 1000 تا سوال توش پنهونه. آهی کشید و گفت محمود، دیشب یه خوابی دیدم، ولی از اون خوابا نبود. این خواب با چشم دلم بود. شاه ادامه داد با صدای آروم، مثل کسی که داره یه راز بزرگ رو برملا میکنه. تو خواب تو صحن حرم مشهد بودم. باد میوزید، صدای اذان میومد. مردم دورم بودن ولی نمیدیدنم. یه پیرمرد اومد جلو، نور از صورتش میزد بیرون، ردای سبز تنش بود، چهرهش هم خنده داشت هم هیبت. گفت پسر صفی، پاشو بیا، وقتشه. گلیم من از تخت تو گرمتره، اما باید دلتو سبک کنی. شاه نفسشو تو سینه حبس کرد. یه لحظه ساکت شد، بعد ادامه داد از خواب پریدم، ولی اون صدا هنوز توی گوشمه. 3 شبه که همونو میبینم، همون سحر، همون گلیم، همون نگاه. من مونده بودم چی بگم. بالاخره گفتم شاید یه خواب عادی بوده حضرت والا. یه نگاه سنگین انداخت بهم. گفت نه ملا، من جنگ زیاد دیدم، خیانت زیاد دیدم، ولی این نگاه فقط از آدمی میاد که دلش به آسمون وصله. این امام بود. محمود، مطمئنم. بعد بلند شد، رفت کنار پنجره، دستی به شیشه زد. محمود، تا حالا حس کردی تخت پادشاهی گاهی سردتر از خاک کوچه های فقراست؟ راستش نه، من همچین چیزی حس نکرده بودم. من توی این قصر بزرگ شده بودم. ولی اون شب شاه عباس یه تصمیمی گرفت که سرنوشت ایران و حتی اسم خودش رو تو تاریخ عوض کرد. گفت من میخوام برم مشهد، نه با طبل و دهل، نه با کاروان زر و سیم، با دل تنها، خودم توی یه مرکب و یه نیت پاک. من مونده بودم چی بگم. مگه میشد پادشاه ایران زمین بی خبر، بی محافظ، با لباس ساده راه بیفته سمت خراسان؟ ولی شاه عباس اون شب دیگه شاه نبود. اون شب یا عاشق بود که دنبال حقیقت میگشت، نه تاج و تخت. از همون فردای اون شب توی دل تاریکی شاه عباس کارش شروع کرد. نه صدایی از جارچی بلند شد و نه مهری از دیوان بیرون. انگار اصلا قرار نبود شاه از جاش بلند شه. ولی ما میدونستیم دلش دیگه اونجا نبود. صبح زود وقتی هنوز آفتاب از پشت کوههای زاگرس بیرون نزده بود، شاه منو صدا زد با اون لحن خاصش که قاطی آرامش و قاطعیت بود. گفت ملا محمود، برو استبل سلطنتی، یه اسب میخوام، نه از اون اصیل‌های عربی، یه اسب ساده، روستایی، یه چیزی که بتونه خاک جاده بخوره، نه زمین و کاخ. من جا خوردم و گفتم حضرت والا، مگه داریم میریم شکار؟ یه نگاه عجیبی انداخت بهم. گفت آره، شکار دل، شکار معرفت، ولی این بار نه با تیر، نه با کمون، با چشم گریون، با دل بی‌ادعا. تا ظهر شاه لباساشو عوض کرد. اون زره طلایی که تو جنگ با عثمانی‌ها تنش بود و کنار گذاشت. لباس ساده پوشید، یه عبا، یه جفت کفش چرمی که تهش ساییده شده بود. انگار میخواست خودش هم جزو مردم بشه، نه بالا سر مردم. فقط 2 نفر باهاش راهی شدن، من، ملا محمود، و اون یکی غلام ترک زبونی که از بچگی تو دربار بزرگ شده بود. اسمش رستم بود، ولی دلش از اسمش بزرگتر نبود. ساکت و وفادار و
یه سایه همیشه پشت سر شاه. شب دم دروازه اصفهان ایستادیم. شاه برگشت. آخرین بار به گنبد مسجد شیخ لطف‌الله نگاه کرد. یه آه کشید و گفت کاش آجر به آجرش بدون غرور چیده میشد. اون لحظه حس کردم انگار یه چیزی توی دلش شکست. یه صدای ریز مثل ترک خوردن بلور. راه افتادیم بی هیچ ساز و برگی. از توی دشت رد می شدیم. باد می زد به صورتمون. خاک می نشست رو لباس شاه ولی هیچی نگفت. هر جا می رسیدیم مردم نمی شناختنش. یه جای زن روستایی اومد جلو و گفت مرد غریبه، نون داری بچه‌مو سیر کنی؟ شاه کیف کوچیکشو باز کرد. فقط یه تکه نون خشک و چند تا انجیر داشت. همه رو داد دست زن. زن نگاهش کرد و گفت خدا شاهو ازت راضی کنه. شاه سرشو پایین انداخت و زمزمه کرد ای کاش خدا از شاه راضی می بود. شب دوم توی یه قهوه خونه بین راه خوابیدیم. سرد بود. سقف چوبی قهوه خونه از هر گوشش چکه میکرد. مردم دور آتیش نشسته بودن. شاه رفت گوشه نشست. پیرمرد قهوه چی گفت از کجایی مرد؟ شاه جواب داد از اونجایی که دلهاش بزرگتر از قصدهاشه. اون شب شاه دوباره خواب دید. صبح وقتی بیدار شد رنگ به صورت نداشت. گفت محمود این بار امام کنار یک گلیم نشسته بود. نه گنبدی بود و نه گلدسته‌ای، فقط اون گلیم ساده. امام گفت گلیم من هنوز خالیه. هنوز پات به روش نیومده شاه صفوی. شاه زانو زد همون وسط حیاط قهوه خونه به سمت مشرق. پیشونی گذاشت رو خاک. هیچی نگفت. فقط اشک ریخت. تو دلم گفتم کاش همه شاه‌ها یه شب یه خواب از دل ببینن. شاید اون وقت دنیا یکم گرمتر بشه. 3 روز از سفر گذشته بود. بی صدا، بی تابلو و بی سایه. از کنار کوههای خلوت، از میان دهات خاک گرفته، از لای مزرعه هایی که گندم‌هاش خشکیده بود رد شدیم. آسمون مثل یه آینه خاکستری بالای سرمون بود و زمین تشنه‌تر از همیشه. شاه عباس، اون شاه قدر نایاب، به صورت آفتاب سوخته و لب خشکیده، دیگه کم کم از اون شکوه سلطنتی دور شده بود. اما نگاهش هنوز دنبال گلیمی بود که تو خواب دیده بود. گلیم ساده که بوی خاک میداد، نه عطر دربار. روز 4 نزدیکی های خورشید گرفتن، اسب شاه بدجوری سر خورد. پاش گیر کرد لای سنگریزه های کوهپایه‌ای. صدای ترک برداشتن استخون مثل صدای شکستن غرور اومد. شاه افتاد زمین محکم، دقیقاً همون جایی که خورشید تو افق داشت میمرد. تا دویدم سمتش دیدم دست چپش بدجوری پیش خورده. رستم، اون غلام بی صدا، با دست لرزون پارچه آورد دور ساعد شاه پیچید. ولی شاه نه نالید نه آخ گفت، فقط خیره شد به آسمون. یه زمزمه آروم از ته دلش بیرون زد. خدا، من تا حالا هر چی گفتم واسه پادشاهی بود. این بار یه چیزی میخوام که فقط برای دل باشه. فقط برای خودت. اون شب توی یه کاروانسرای متروکه موندیم. هیچ کس جز ما نبود. دیواراش شکسته بود، درا افتاده و پنجره ها پر از خاک. شاه نشست کنار یه ستون سنگی. دست زخمیشو گذاشت توی دامنش و زل زد به تاریکی. من که دیدم حالش خوب نیست، رفتم کمی نون خشک و 2 تا خرما آوردم دادم دستش. گفتم حضرت والا شما شاهی. شاه حق نداره زمین بخوره. آروم نگاهم کرد. لبخند تلخی زد و گفت محمود، این اولین باره که تو عمرم زمین خوردن برام از تخت نشستن با ارزش تره. سکوت کرد. بعد رو کرد به من و گفت میدونی چرا امام گلیم داره؟ چون خاکیه. چون روش میشینی. نه اینکه بالا بری. گلیم مال آدمای خاکیه، نه آدمای تخت نشین. اون شب شاه خواب دید. بدنش تو تب میسوخت ولی صورتش آروم بود. صبح که بیدار شد چشماش پر نور شده بود. گفت دیشب امام اومد. گفت دستت شکست. تا بفهمی با شمشیر نمیشه دل برد. گفت حالا بیا، ولی نه با اسب، با پات، با پینه دلت. شاه با همون دست شکسته بند کفششو محکم بست و گفت از اینجا تا مشهد پیاده میرم، با پای تاول زده، با دلی سبک. من و رستم هاج و واج موندیم. گفتم حضرت والا، این در شأن شما نیست. برگشت نگاهم کرد و گفت محمود، شاید این بار این کار واسه انسان بودن باشه، نه واسه شاه بودن. از اون روز ما 3 نفر بی اسب و بی کاروون، بی شکوه پیاده راه افتادیم. هر شب زیر آسمون، رو خاک، با باد، با بارون، ولی آروم و سبک، سبکتر از همیشه. شاه عباس دیگه فقط یه اسم نبود،
یه آدم بود با دست شکسته و پاهای زخمی و یه دل مشتاق که دنبال یه گلیم بود، نه تخت طلا. از مرز خراسان که گذشتیم هوا تغییر کرد. باد سردی میوزید که بوی آستانه داشت. اون نسیمی که از سمت مشهد می اومد فرق داشت با همه بادهای عمرم. یه بوی خاص، بوی گلیم، بوی خاک آشنا، بوی آشتی. شاه عباس با اون ردای ساده خاکی رنگ، کفش‌های پاره و پای زخم شده، هر شب زیر نور ماه یه چیزی تو گوشش زمزمه میکرد. نه من میشنیدم و نه رستم، اما میدیدم چشماش پرش، انگار که هر قدم یه برگ از دفتر عمرشو ورق میزنه. یه شب کنار یه قنات خشک چادر زدیم. دور آتیش کوچیک نشسته بودیم. شاه با صدای گرفته گفت: محمود، یه چیزی باید بگم. یه چیزی که حتی مشاورای دربارم نمیدونن. من با دلهوره گفتم: قربان، چی شده؟ گفت: من یه پسر دارم. اسمش صفی‌الدینه. جانمه. همه امیدمه. ولی دیشب تو خواب مام گفت تا چیزی رو که عاشقشی قربانی نکنی، گلیم ما برات جا نداره. چند لحظه هیچ کس حرفی نزد. صدای باد میپیچید تو شاخه‌های خشک درخت انار. شاه ادامه داد: یعنی باید از دل بکنم. باید از پسرم بگذرم. باید پادشاهی رو بسپرم به یه دلی که به درد این راه میخوره، نه فقط به خون سلطنتی. من گفتم: یعنی چی؟ یعنی میخواین ولیعهد رو رد کنین؟ آروم گفت: شاید. اگه ببینم که دلش گره به دنیا داره، نه به خدا. اون شب تا صبح نخوابید. رو به مشهد تو سجاده‌ای که از گونی دوخته بود گریه کرد، زانو زد، نماز خوند. ولی صدای نمازش بیشتر شبیه ناله عاشقا بود. میگفت: اماما، گلیمتو بده. پادشاهی نمیخوام. میگفت: گدا شدن جلوی در تو شرف داره به نشستن رو تخت. صبح همونطور که داشتیم وسایل جمع می‌کردیم، یه مرد روستایی رسید. لباسش پاره بود، دستش پینه بسته، ولی یه نور خاصی توی چشماش بود. گفت: شما کی هستید؟ شاه جواب نداد. من گفتم: مسافریم از دیار دور. روستایی یک کاسه آش جو در آورد، داد دست شاه و گفت: بخور، سفر پیش رو درازه. شاه لبخند زد و گفت: از کجا فهمیدی راهی مشهدیم؟ مرد جواب داد: کسی که با این چشم خیس راه میره معلوم دنبال صاحب گلیم میگرده. شاه لرزید، یه نگاه عمیق کرد به مرد. انگار شناختش، یا شاید فهمید که اینم یکی از پیامای آسمونه. اون روز برای اولین بار شاه بلند گفت: من عباس صفویم، اما دیگه شاه نیستم. من الان یه فقیرم، یه گدای در خونه امام رضا. اون پیرمرد لبخند زد و گفت: خوش اومدی عباس. گلیم هنوز گرمه، ولی جا داره واسه یه دل سبک. شاه افتاد زمین و سجده کرد، همونجا وسط خاک خراسون. اشکاش خاک و خیس کرد و صداش تا آسمونا رفت: یا رضا، یا امام، گلیم تو به هم بده. دلمو بردی. صبح شده بود و ما به مشهد نزدیک می شدیم. دلم پر بود از شور و هیجان، ولی یه سنگینی عجیب روی دل شاه عباس حس می شد. با دست شکسته و پای زخمی قدم به قدم به سوی حرم می رفتیم، ولی انگار یه دیوار نامرئی جلوش بود. وقتی رسیدیم به دروازه های حرم، نگهبانها سرشونو بالا آوردن. شاه عباس که دیگه لباس شاهانه نپوشیده بود، فقط یه عبای ساده داشت، پیشانیش پر از خستگی بود. یکی از نگهبانا گفت: اینجا جای آدمایی نیست که دلشون سنگینه. اینجا فقط دلای پاک وارد میشن. شاه خم شد و گفت: من اینجا فقط یه گدای در خونم، اما دلم هنوز پر از دنیا و حسادته. نگهبانها سر به سر گذاشتن و گفتن: وقتی دل سنگینه نمیتونی پای درگاه امام رضا قدم بزنی. شاه عباس با صدای لرزون گفت: پس من چی کار کنم؟ چجوری دل سنگینم رو سبک کنم؟ اونجا بود که پیرمردی از جمعیت بیرون اومد. لباسش ساده بود، صورتش پرچین و چروک، ولی چشماش برق معرفت می‌درخشید. پیرمرد گفت: شاه عباس، اگه میخوای وارد بشی، باید یه چیزی رو از دل بگذرونی. یه باری که سنگین‌تر از دست شکستته. شاه عباس خم شد و پرسید: اون بار چیه؟ پیرمرد گفت: غرور. شاه عباس با خنده تلخ گفت: غرور؟ من که دیگه پیاده‌ام، دست شکسته و کفشم پاره، چه غروری مونده؟ پیرمرد گفت: غرور تو توی دلته، توی انتظاراتی که هنوز داری،
تو یه حسی که فکر میکنی هنوز باید چیزی باشی. تو باید رها کنی همه این دنیا رو قبل از اینکه وارد بشی. شاه عباس چشماشو بست، نفس عمیقی کشید و اشکاش دوباره جاری شد. یه لحظه همه چیز ساکت شد. نگهبونا عقب کشیدن. شاه عباس خم شد، پیشونیشو گذاشت روی خاک در حرم و با صدای آروم گفت: یا رضا، من دیگه هیچم، فقط بنده خاکی. دروازه ها باز شدن. داخل حرم شاه عباس چشماش رو به گنبد طلایی دوخت. دلش آروم شده بود، سبک شده بود. انگار تمام دنیا را از دست داده بود، ولی یه چیزی بزرگتر به دست آورده بود: آرامش واقعی. شاه گفت: امام رضا، تو تنها شاه واقعی این زمینی. اون روز شاه عباس فهمید که گلیم امام نه فقط یه تکه پارچه ساده است، بلکه نشانه دلی خاکی، بی غرور و عاشقه. دلی که توی اون همه انسانیت جا میشه. خب رفیق جان، تا اینجا با هم یه سفر پر از درس و عبرت داشتیم. یاد گرفتیم که حتی بزرگترین شاه‌ها هم وقتی دلشون پر از غرور و سنگینی باشه با آرامش نمیرسن. و اینکه گلیم امام یعنی دل خاکی، ساده و بی‌ریا، نه فقط تاج و تخت و شکوه دنیا. پس همیشه یادت باشه اگه دلت سبک باشه، هر سختی رو میتونی رد کنی و به آرامش برسی. اگه از داستان خوشت اومد، یادت نره که حتما سابسکرایب کنی تا داستان‌های پندآموز بیشتری رو با هم بشنویم. کامنت بذار و بگو کدوم قسمت برات جالب تر بود. حتما کامنت بذار و یه لایک هم بذار که انرژی بگیریم و برای ادامه دادن این سفر پرماجرا با هم دیگه باشیم. خدا قوت به دل پاک تو تا داستان بعدی. همیشه سلامت و سربلند باشی رفیق. یا علی مدد.